با سلام، امین غفاری هستم. توی این ویدیو میخوام نحوه اضافه کردن vCenter رو به Zabbix توضیح بدم. ESXi رو اضافه کردیم و اینجا میبینیم ماشین هایی که دیسکاور کرده. vCenter هم عین ESX هست، هیچ فرقی نمیکنه. داخل هاست، کانفیگوریشن هاست، کریت هاست میکنید. اینجا میزنید vCenter، هر اسمی که دوست دارید. من قبلا زده بودم، اسمشو نمایش داده. تمپلیتی رو که میخواید برای این، باز هم من VMware رو انتخاب میکنم. از تمپلیت VMware استفاده میکنم. VMware جزو هایپروایزور ها حساب نمیشه. vCenter جزو هایپروایزور نیست. خود vCenter یک ویرچوال ماشینه، یک virtualization حساب میشه، یک اپراتینگ سیستم. نمیتونید اینا رو تیک بزنید. حالا بعدا اینا رو میتونید، یه لینوکس سرور، یک هایپروایزر نیست، گفتیم دیسکاور هست. خب حالا یه وی ام هم بزنید. فعلا اینا رو تیک میزنیم. اینا رو میتونید بعدا کم کنید. برای vCenter همون یک فکر میکنم هایپروایزر یا یه لینوکس سرور کفایت بکنه. من میام اینجا آی پی vCenter هم که فکر میکنم باید یادداشت کرده باشم 15 بله وارد میکنم. DNS نیم خیلی مهمه. میزنید VCSA، من ایناش قبلا زدم. این اسم رو شما، سرور زابیکس شما باید این اسم رو پینگ کنه. اگر سرور زابیکس این اسم رو پینگ نمیکنه، اصطلاحاً ریزالو هم نمیکنه، یه جایی کار میدن که فایروال دارید یا مجموعتون بچهای تیم امنیتتون بگید بعد فایروال براتون پرمیت کنن که روپورت 53 بتونه این اسم رو برای اکتیو دایرکتوری یا اون DNS سروری که دارید بفرسته و ریزالو بشه. این از این ماکرو رو انتخاب میکنیم. اینجا دقیقاً مشابه ESX یه فرق ریز فقط داره. و اون اینجاست. URL میشه https://vcsa/lab.local/stk. یوزرنیم، یوزری که به vCenter لاگین میکنید ادمین نیست. البته پیشنهاد میشه که یوزری که میخواد برای مانیتورینگ استفاده شه پرمیشنش رو برید نگاه کنید، از سایت VMware بگیرید. پرمیشن های مربوط نه یوزر ادمینستریتور رو بذارید اینجا، کار درستی نیست. من صرفا برای اینکه نحوه اضافه کردن نشون بدم دارم از این یوزر استفاده میکنم. ادمینستریتور @vSphere local. پسوردش رو هم که پسورد گذاشتم. پیشنهاد میشه همیشه اینو بزنید. میگه که vCenter already existed. آها، خوب شد ما این کار رو دید. این vCenter اینجا دیسکاور شده. میگه که اینو حذفش کن که اگه حذفش کنید 1 ساعت بعد این دوباره میاره. بهتره که اصلا هاست رو، چون با vCenter مانیتور میشه، حذفش کنید. پس من هاست رو پاک میکنم و دوباره کریت هاست میکنم. میگم vCenter گروپ هایپروایزر، تمپلیت هم VMware، ماکرو رو باید دوباره اضافه کنیم. username، پسورد، URL رو گفتم که https://211/211stk user root. پسورد رو هم سکیور کنید. vCenter item گفته cannot find host
من دارم عذرخواهی میکنم ما داریم vCenter اضافه میکنیم vCSA.lab.local/stipa user administrator. من چون ویدیو قبلی در خصوص ESX بود vSphere local پسوردم که همونه ادو بزنیم. باز کجا رو اشتباه کردیم؟ https VCSA lab local گفتیم VMware URL مونه. cannot find host interface. host interface اشتباه اینجا هم 192.168.2.15 بود vCenter ما. بله حتما اینجا باید اون vCenterتون رو بنویسیم. ببخشید من اشتباه کردم. ادو میزنیم. خب الان vCenter رو اضافه کردیم. 4 تا دیسکاوری رول داره که اگر اینم دست نزنید 1 ساعت طول میکشه. پس یک بار اینا رو اکزیکیوت میکنید. اگر این پیغام رو دادید اوکی، اگر قرمز صورتی هر رنگی بود دونه دونه اینا رو انتخاب کنید، اکزیکیوت کنید که همین الان شروع کنه به مانیتور کردن. میایید تو قسمت هاست. vCenter هنوز لیست ماشیناشو نیاورده. چند لحظه صبر میکنیم. لیست کل هاست ها، لیست کل ویرچوال ماشینایی که داخل vCenter ابتدای امر باید اینجا نمایش داده بشه. بعد از اون سیستم شروع میکنه به واکشی دیتا. یک نکته ای که باید من عرض کنم خدمت شما، کانفیگوریشن هاست دیسکاوری، اینجا یه سیمپل چکی هست. این سیمپل چک تایپ چی هست؟ داخل کتاب ESX ورژن 6 LTS صفحه 561 رو اگه بری نگاه کنید توضیح داده که دیتا رو اول میاد میبره تو شرد مموری Zabbix و بعد اونجا VMware سیمپل چک VM keys میاد میره این دیتا رو از شرد مموری واکشی میکنه میاره اینجا نمایش میده. پس علت این تأخیر همینه، یعنی شما اینو اجرا کردی، اکزیکیوت کردی، ولی میای تو هاستات میبینی هنوز اینجا نمایش داده نمیشه. علتش همینه. ما اگه خطایی چیزی داشتیم اینجا باید به ما نشون میداد. هیچ خطایی نداریم، یوزر پسورد اوکیه. علت این که تا حال کار نکرده حالا کندی سرور من احتمالا. من ویدیو رو پاوز میکنم تا ببینیم که این لیست ماشین ها کامل بشه. خب یک دقیقه طول کشید تا این اومد. البته به خاطر اینکه این سیستم ما برای تست و آموزش استفاده میشه انقدر ما اینو حذف کردیم پاک کردیم هر بار بیشتر طول میکشه. به هر حال vCenter رو که ما بذارید بیایم داخل کانفیگوریشن، داخل هاست، ببینید vCenter رو که ما دستی اضافه کردیم، اون دیسکاوری رول هایی که داخلش بودن اومدن این قرمز ها رو میبینید دیسکاور کرده VMware Hyper. اگه بازش کنید خودش داره یه سری دیتا هایی رو نشون میده که میگه من اینا رو از VMware آوردم. حالا اگر میخواید دیتیل متوجه بشین اینجا یه بار بباشید هاست، روی هاست کلیک کنید میگه دیسکاور VMware Hypervisor. این پس رولی نیست که ما نوشته باشیم، این ماکروها رو خودش رفته از طریق اون دیتایی که بهش دادیم نوشته و با استفاده از این 84412 این کدهای خاص اینا رو به هم لینک میکنه تو دیتابیس خودش. یعنی میدونه که این رول مربوط به این vCenter. اگه من این vCenter رو پاک کنم تمام اینها پاک میشه. اینا رو از طریق این UID ها استفاده، اصطلاحاً نمیدونم ما تو فارسی بهش میگیم 84412 یونیک آیدی، از طریق این یونیک آیدی ها اینا رو میشناسیم. خب vCenter رو اضافه کردیم. الان vCenter که اضافه شد مثلا میگیم که هاست 11 مون که ESX مونه تو قسمت مانیتورینگ هاست 11 رو میریم دیتایی ببینیم چی ازش گرفتیم. میگه که این هاست 103 وات مصرف میکنه، استاتوسش اوورال گرین هستش، توتال مموریشو هنوز دیتکت نکرده. این هاست فکر میکنم نزدیک 64 گیگ مموری داره باید نمایش بده. اطلاعات سی پی یو هنوز کامل نکرده. خب یه بازی بگذاریم اطلاعات هم کامل میشه. برای اینکه حالا ما یه مقدار سرعت بدیم به این، من
دیسکاوری رو یه بار دیگه اجرا کنم، چون بعضا با چند بار دیسکاوری کردم. آها اینجا یه خطایی گرفتیم. invalid group name vCenter already exists. میگم این ماشین چون برای تست اینقدر ما روش کار کردیم از این خطاها مرسوم هست. خب اولا همه چی نرماله، وضعیت مموری، وضعیت پاور، وضعیت سی پی رو داره نشون میده. بریم روی هاست دیگه 12 مثلا. هاست 12 هنوز ناقصه، ولی نگاه کنیم هاست 12 یه دی ال 380 این که هنوز مشخصات 380 نشون میده تا چند لحظه دیگه نشون بده. میبینید این پاورش 140 وات برخلاف اون یکی داره مصرف میکنه. حالا دیتا های سی پی یو رو کاری نداریم. یه ویرچوال ماشینی داریم NTP اسمشو گذاشتیم. NTP ما رو داره نشون میده وضعیت سی پی یو، مموری رم، وضعیت حافظه اشتراکی، آپ تایمش و حالا هر دیتایی که شما نیاز دارید. این هم نحوه اضافه کردن vCenter بود به Zabbix. امیدوارم که مورد پسند شما واقع شده باشه. ممنون میشم کانال من رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید و به دوستاتون هم معرفی کنید.